سلام. امروز قراره در مورد برخورد آدم‌فضایی‌ها و داستان مرموز بتی و بارنی هیل صحبت کنیم. تجربه فوق‌العاده که زندگی اونها رو برای همیشه تغییر داد. از جزئیات هولناک داستان گرفته تا تاثیر موندگاری که روی زندگی اونها داشت. به داستان جذاب بتی و بارنی هیل خوش اومدید. این داستان اولین و منطقی ترین داستانیه که در مورد روبوده شدن توسط آدم‌فضایی‌ها گفته شده. 19 سپتامبر 1961 یک روز عادی در آمریکا که بتی و بارنی داشتن از ماه عسل خودشون برمیگشتن، سفری که هیچ وقت فراموشش نمی‌کنن. اونها لحظات عالی رو در آبشار نیاگارا تجربه کردن، اما شنیدن که قرار هوا طوفانی بشه، پس تصمیم گرفتن شب رو رانندگی کنن و به خونه برگردن. اما اون شب زندگی اونا برای همیشه عوض شد. وقتی بارنی در حال رانندگی بوده، بتی یک شیء پرنور رو توی آسمون میبینه که خب اول فکر میکنه ستاره است، اما اون شیء هی داشته پرنورتر و عجیبتر میشده و کم کم شروع به حرکت میکنه که بتی و بارنی تصمیم میگیرن ماشین رو نگه دارن و بیشتر بهش نگاه کنن. بتی و بارنی اول حدس میزنن که شاید یک ماهواره باشه، اما وقتی بتی بیشتر بهش دقت میکنه متوجه میشه که اصلا مثل یک ماهواره رفتار نمیکنه و وقتی بارنی هم دوباره اونو نگاه میکنه هر دوشون متوجه میشن که این یک ماهواره نیست. بارنی همزمان حدس‌های دیگه‌ای در موردش میزده که یک دفعه اون نور با سرعت خیلی زیادی به سمت بتی و بارنی میاد و اونها فرار میکنن و سوار ماشین میشن. وقتی که داشتن راهشون رو ادامه میدادن، بتی سرش رو از پنجره میکنه بیرون و متوجه میشه که اون شیء پرنور هنوز دنبالشونه و داره تعقیبشون میکنه. اون نور تا فاصله زیادی اونها رو تعقیب میکنه تا اینکه در منطقه‌ای به اسم ایندین هد یک دفعه با سرعت زیادی از نوک قله کوه بیرون میاد و دقیقاً وسط بزرگراه روبروی اونها وای میسته. اونا از ماشین پیاده میشن و چیزی که میبینن یک سفینه بزرگ بوده که دور تا دور اون با شیشه درست شده بوده، جوری که داخلش دیده میشده و 2 نور قرمز که با چیزهایی مثل شاخک بهش متصل شده بودن. بتی و بارنی سوار ماشین میشن تا فرار کنن، اما سفینه دقیقاً میاد روی ماشین وای میسته. بتی سرشو میبره بیرون تا سفینه رو نگاه کنه و یک جورایی کنجکاو بوده، اما بارنی خیلی ترسیده بوده و سریعتر دوست داشته برسه خونه که یک دفعه در همون حال بارنی میپیچه توی یک فرعی که درختهای خیلی بلندی داشته. یک دفعه نور خیلی زیاد میشه و بتی و بارنی میبینن که توی راهشونن و 35 مایل از راه اومدن و چیزی که عجیب بوده اینه که 2 ساعت گذشته. There's something shifting in the car. I don't know. Oh. How strange. بتی و بارنی هیچ نظری نداشتن که چجوری اون 35 مایل رو اومدن و توی اون 2 ساعت چی گذشته. بتی و بارنی بعد از این اتفاقها دقیقاً همون ساعتی که فکرشو میکردن میرسن خونه، میرن یک دوش بگیرن و میان که بخوابن. قبل از خواب تصمیم میگیرن که در مورد این موضوع با هیچ کس صحبت نکنن، اما وقتی که صبح میشه اتفاقهای عجیبی میفته. Isn't that strange, Barney? Whatever it was. Betty, I don't want to talk to anybody about last night, all right? All right. If you want to talk about it, we can just talk about it to ourselves. بتی و بارنی متوجه میشن که هیچ کدوم از ساعت‌هاشون کار نمیکنه. بارنی میفهمه که بند دوربین چشمیش پاره شده و اصلا هیچ نظری نداشته که چرا این اتفاق افتاده. و بعد هم میفهمه که روی کفش‌های جدیدش به نوعی خراشیده شده. بتی هم متوجه میشه که قسمتی از لباسی که شب قبل تنش بوده پاره شده و حتی روش پودرهای صورتی رنگ دیده میشده. و همینطور متوجه میشه گوشواره‌های آبی که شب قبل توی گوشش بودن گم شده. بعد از اینکه بتی و بارنی متوجه این چیزا میشن، میرن تا به ماشینشون سر بزنن و میبینن روی صندوق عقب ماشین چند تا دایره براق متحدالمرکز دیده میشده که شب قبل اونجا نبوده. بارنی به بتی پیشنهاد میده که بیا بریم تو اتاقهای جداگونه و اون سفینه‌ای که دیشب دیدیم رو بکشیم تا ببینیم اون چیزی که دیدیم واقعی بوده یا نه. وقتی که نقاشی رو میکشن میبینن دقیقاً شبیه هم کشیدن. بارنی به بتی میگه که ما نباید در مورد این موضوع با هیچ کس صحبت کنیم، در حالی که بتی مخالف بوده و میگفته ما باید در مورد این موضوع با بقیه صحبت کنیم.
بتی اولین کاری که میکنه با خواهرش تماس میگیره و همه چیزو براش توضیح میده و خواهرش به اونا پیشنهاد میکنه که باید با نیروی هوایی آمریکا صحبت کنن و این موضوع رو باهاشون در میون بذارن. بتی و بارنی هم تصمیم میگیرن با نیروی هوایی آمریکا صحبت کنن و یک گزارش بنویسن. توی این گزارش نوشتن اتفاقهای عجیب و موضوع گزارش هم شیء پرنده ناشناس بوده. و وقتی که نیروی هوایی خواسته صحت این موضوع رو چک کنه، دیده که آره، دقیقاً همون شب ساعت 2:14 یک شیء ناشناس توی رادار دیده شده. و همینطور توی گزارش نوشته شده که به نظرشون بارنی با صداقت و جدیت کامل صحبت میکرد. 6 ماه بعد وقتی که بتی و بارنی از سر کار برمیگردن خونه، میبینن که روی میز آشپزخونهشون یک توده‌ای از برگ‌های خشک هستش و وقتی که درا رو چک میکنن میبینن همه درا قفله و هیچ آسیبی هم ندیده. وقتی که بتی داشته برگ‌ها رو از روی میز جمع میکرده، چیزی که زیر برگ‌ها میبینه گوشواره‌های آبیش بوده که شب حادثه گمشون کرده بود. There was my blue earrings I was wearing that night. چند ماه از شب حادثه میگذره و هنوز هیچی برای بتی و بارنی طبیعی نشده بوده. بارنی سردردهای خیلی عجیبی میگرفته و شبا نمیتونسته بخوابه تا اینکه تصمیم میگیرن این موضوع رو برای کلیسای محل تعریف کنن و بعد از اون به صورت جهانی شناخته میشن. بارنی اصلا حال خوبی نداشته و تصمیم میگیرن که برن پیش یک دکتر به اسم دکتر سایمن که با هیپنوتیزم هایی که جداگونه روی اینها انجام میداده خاطرات کوتاه مدت اونها رو برگرده. و بعد از 6 ماه هیپنوتیزم حقیقت های عجیبی رو متوجه میشه. دکتر سایمن کاملا حیرت زده شده بوده از چیزهایی که بتی تعریف میکرده و قسمت جالب داستان اینه که بارنی هم توی جلسات جداگونه دقیقاً همون جزئیات رو تعریف میکرده و ازشون خواستن روی کاغذ چیزی که دیدن رو بکشن و هر دوشون دقیقاً یک چیز رو کشیدن. چیزی که بتی توی جلسه های هیپنوتیزم یادش اومده این بوده که وقتی بارنی میپیچه توی فرعی آدم های عجیبی رو جلوشون میبینن و بتی از بارنی میپرسه ما کجاییم، گم شدیم، دزدیدنمون چی شده و جوابی که بارنی میده اینه که این اونا هستن. وقتی که بارنی این جوابو به بتی میده، بتی تصمیم میگیره از ماشین پیاده شه و فرار کنه، اما اونا متوجه میشن و بتی هوشیاریشو از دست میده. چیزی که بتی بعد از این یادش میاد این بوده که آدم فضایی ها دستشو گرفته بودن و داشتن اونو میبردن داخل سفینه و یک جورایی اونو احاطه کرده بودن. آدم فضایی ها به بتی میگن که چیزی برای ترسیدن نیست و ما فقط میخوایم یک سری تست انجام بدیم، قرار نیست بهت آسیب بزنیم و به زودی به ادامه راهت برمیگردی. اما بتی بهشون اعتماد نمیکنه و اونی که کنارش بوده رو هول میده و همین باعث میشه یک تیکه از لباسش پاره بشه. اونها دوباره بتی رو کنترل میکنن و داخل یک اتاق به اسم اتاق معاینه میبرنش. بتی گفته یادمه که بارنی رو داشتن میبردن اتاق کناری. وقتی که بتی وارد اتاق میشه یک نفر اونجا میبینه که بهش میگفتن آزمایشگر. آزمایشگر به بتی میگه لباساشو در بیاره، اما بتی قبل از اینکه حتی بخواد جوابی بده زیپ لباسش رو باز میکنن و لباساشو در میارن و بعد روی تخت میخوابوننش. اونا اول بتی رو به روی شکم خوابوندن و بتی متوجه شده که با یک نوع قلم روی ستون مهره‌هاش فشار میدادن. از بتی نمونه‌های پوستی میگرفتن. بعد از اون بتی رو برمیگردونن و چیزی که بتی میبینه این بوده که دست آزمایشگر یک سوزن خیلی خیلی بزرگه که بتی گفته من تا حالا همچین سوزن بزرگی رو ندیده بودم. بتی از آزمایشگر میپرسه که قراره با اون سوزن چیکار کنن و آزمایشگر میگه اصلا نترس، این یک تست ساده است و ما قرار نیست بهت آسیب بزنیم.
وقتی که بتی دوباره سوالش رو از آزمایشگر میپرسه که قراره با این سوزن چیکار کنین، آزمایشگر جواب میده که این یک تست ساده است، قراره این سوزن رو داخل نافت بکنم و به تو آسیب نمیرسونم. اما بتی میگه که این به من آسیب میرسونه، من مطمئنم، لطفا این کار رو انجام نده. اما آزمایشگر کار خودش رو انجام میده و بتی خیلی درد میکشه. همین داستان باعث میشه یکی از جلسه های هیپنوتیزم با دکتر خیلی سریع تموم بشه، به خاطر اینکه وقتی بتی اون درد رو یادش میاد فریادهای بسیار بلندی میکشیده. وقتی که بتی در حال فریاد زدن بوده و بهشون میگفته درد دارم، کسی که اونجا مثل یک لیدر بوده میره دستش رو میذاره روی چشمهای بتی و به بتی میگه خوب میشی، دیگه قرار نیست حسش کنی، و بتی همه دردش از بین میره و بیهوش میشه. بعد از اینکه بتی بیهوش میشه تنها چیزی که یادش میاد اینه که در حال رفتن به سمت خونهشون بودن و همه چیز عادی بوده. چیزی که بتی و بارنی در مورد آدم فضایی ها گفتن این بوده که رنگ پوست اونها خاکستری بوده و یک چیز مشکی رنگ تنشون بوده. و همچنین بتی و بارنی میگفتن که اونا هیچ مو و مژه و ابرویی نداشتن و حتی گوش هم نداشتن، اما چشمای خیلی خیلی بزرگ داشتن، دماغ کوچیک و صاف داشتن و یک شکاف نازک به عنوان دهان داشتن. بعد از جلسه های هیپنوتیزم بتی و بارنی به زندگی عادیشون برگشتن و بارنی گفته من احساس خیلی خیلی خوبی دارم به خاطر اینکه یک قسمت گم شده از زندگیم دوباره به هم برگشته. بارنی در سال 1969 در سن 46 سالگی بر اثر خونریزی مغزی درگذشت. بتی این داستان رو برای همه تعریف می‌کرد و خیلی بهش علاقه داشته و میگفته قسمت جالب زندگی من همین بوده تا اینکه در سال 2004 از دنیا رفت. داستان بتی و بارنی همینجا تموم میشه و امیدوارم که ازش لذت برده باشید. اما همیشه یادتون باشه ما توی جهانی زندگی میکنیم که چیزهای زیادی ازش نمیدونیم. پس سعی کنید همیشه دنبال جواب برای سوالهاتون بگردید. تا ویدیو بعدی فعلا.